فصل 17 حمله با رخ و اسب. هماهنگی بین رخ و اسب در عمل چندان آسان نیست دوستان. برخلاف فیل، اسب ابتدا باید به سوارهای مقابل خودش نزدیک بشه. مات آناستازیا و مات عربی نمونه ای از هماهنگی بین این دوتا سوار هستند. سلام، مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس فدراسیون جهانی شطرنج. با فصل 17 در خدمت شما عزیزان هستم. خب بریم به سراغ تماشای مثالهای امروز و ببینیم که اسب و رخ قراره با همدیگه چه کارهایی انجام بدن. در دیاگرام اول نوبت حرکت با سفید هست و با حرکت اسب C7 کار خودش رو شروع میکنه. ملاحظه میفرمایید و قربانی زیبا و تماشایی وزیر در آشیش منجر به یک مات تماشایی خواهد شد. اسب خونه B5 کیش و رخ A7 مات. نمونه فرمی از مات عربی رو با همدیگه شاهد بودیم. بریم با همدیگه سراغ مثال بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست و خب حرکتی عالی انجام میشه توسط سیاه. قربانی وزیر در خونه J5. مشاهده میفرمایید که خب دوستان میریم به سراغ تمرین دوم. ببینیم در این تمرین چه اتفاقی افتاده. نوبت حرکت با سیاه هست و سیاه تصمیم میگیره یک قربانی عالی رو، قربانی وزیر رو بده و بتونه بازی رو تموم بکنه با حضور اسب فعال خودش در خونه F4 و تسلط رخ H8. ببینیم حالتهای مختلف رو. چنانچه حرکت F3 انجام بشه، چنانچه قربانی توسط سفید پذیرفته بشه. ببینیم چه اتفاقی قرار هست که بیفته. بهتر اول پذیرش قربانی رو با هم ببینیم. چنانچه وزیر در وزیر انجام بشه، اسب از خونه E2 مات میکنه. خب بعد از اینکه حرکت F3 انجام بشه، اسب از خونه H3 کیش میده و ملاحظه میفرمایید برتری متریالی که سیاه در این شاخه به دست میاره با آچمز کردن رخ و در نهایت گرفتن سوار. برگردیم و ببینیم بعد از اینکه وزیر به خونه F3 بیاد چه اتفاقی میفته. خب با این حرکت هم قربانی تماشایی سیاه همچنان ادامه داره. وزیر در J2، وزیر در وزیر و اسب E2 مات. بریم به سراغ تمرین بعدی. در این تمرین زیبا هم نوبت حرکت با سیاه هست و یک قربانی تماشایی دیگر رو از سیاه شاهد هستیم. وزیر E5، وزیر در وزیر و حرکت اسب D3. نه به سبب گرفتن وزیر، بلکه فرمی از مات عربی رو این بار هم توسط سیاه میبینیم. میریم سراغ مثال بعدی. حرکت زیبای سفید، تماشایی سفید حاکی از هماهنگی خوب سوارها، خصوصا اسب و رخش هست. اسب در اسب، سیاه وزیر در وزیر رو میزنه، رخ کیش و حرکت اسب به خونه J6 مات رخ H8 رو بلا دفاع میکنه. حضور فیل در خونه B3 هم کمک کننده هست. مثال بعدی رو با هم دیگه ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. سفید اینجا حرکت اسب D8 رو انجام میده. تهدیدها پر واضح هست. اسب قرار از خونه E6 رخ رو تحت فشار قرار بده و همچنین مات رخ F8 در ادامه این حرکت ایجاد خواهد شد. خب شاه به خونه J8 میاد. دفاعی دیگه هم دیده نمیشه یا کارساز نیست برای سیاه. بعد از حضور اسب در خونه E6 سیاه مجبور هست که تسلیم بشه. از یک طرف رخش تهدید شده و از طرف دیگه مات خونه F8 بلا دفاع هست. بریم به سراغ یک بازی معروف، بازی جناب آقای برونشتاین و گلر، قهرمانی شوروی سال 1961. این بازی توسط آقای برونشتاین با رنگ مهره سفید و با حرکت شگفت‌انگیز وزیر J6 انجام شد. خب تهدید واضح هست. وزیر در J7 مات و چنانچه سیاه پیاده در وزیر رو بزنه که مجبور هست مات در دو حرکت، رخ در G7 و اسب J6.
بازی بسیار به یاد ماندنی هست از آقای برونشتاین. بریم به تماشای دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و اینجا حرکت H6 روندن پیاده انجام میشه، شاه J8 و بلافاصله J6 حرکت برنده سفید هست. خب حالتهای مختلف و پاسخهای مختلف سیاه رو با همدیگه میبینیم. چنانچه در حرکت اول F در J6 انجام بشه، پیاده به خونه H7 میره و اسب در J6 مات. برمیگردیم و گزینه بعدی رو میبینیم. چنانچه اسب از C5 کیش بده، شاه به خونه F5، پیاده در پیاده شاه در J6 و تهدید مات همچنان پابرجا هست. برمیگردیم به وضعیت بازی و حرکت اصلی اسب D8 رو از طرف سیاه شاهد هستیم در بازی اصلی و خب سفید حرکت اسب D7 رو انجام داده، تهدید نه تنها رخ بلکه کیش خونه F6 هست. بعد از رخ کی شاه به خونه E4 میاد که توسط هیچ یک از مهرهای حریف کیشی دریافت نکنه. بعد از رخ E6 رخ به خونه A8 اسب D8 آچمز شده. بعد از زده شدن از نظر متریال ملاحظه میفرمایید که وضعیت سیاه بازنده هست. با همدیگه میریم به سراغ تمرین بعدی. به دلیل هماهنگی فوق‌العاده سوارهای سفید، سیاه نمیتونه دوستان مانع از دست دادن وزیرش بشه. وضعیت بسیار بسیار جالبی هست. خب نوبت حرکت با سیاه. سفید عذرخواهی میکنم کیش خونه F1 رو میده و بعد وزیر هر جایی بره بعد از حرکت شاه J5 به زودی از دست میره. تهدید مشخصه، اسب رخ به خونه F5 کیش تهدیدی هست که منجر به از دست رفتن وزیر سیاه خواهد شد. خب در حال حاضر اگر سفید رخ F5 کیش بده، شاه E6 اسب C7 و وزیر سیاه از دست خواهد رفت. ببینیم آیا سیاه میتونه وزیرش رو نجات بده یا نه. حرکت‌های مختلفی رو با هم خواهیم دید، از جمله وزیر A2. بعد از وزیر A2 رخ از خونه E1 کیش میده، شاه به خونه D5 و اسب C3. برگردیم و گزینه دیگه ای رو ببینیم. چنانچه وزیر به خونه A5 بیاد هم وضعیتی مشابه ایجاد میشه. رخ F5 کیش، شاه منتقل میشه به خونه E6 اسب کیش و در نهایت با کیش برخاست وزیر A5 از دست میره. گزینه سوم رو هم با هم دیگه ببینیم. چنانچه وزیر به خونه C6 بیاد، باز هم رخ F5 و این بار چنگال اسب رو شاهد هستیم. در نهایت سیاه بازنده این بازی هست. میریم تمرین بعدی رو با هم میبینیم. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت اسب به خونه C5 تهدید رخ. بعد از رخ در پیاده اسب E6 کیش. سیاه قربانی داد اسب و پیاده رو، در ازای اون یک رخ گرفت، برتری متریال و قطعا به راحتی میتونه برنده این بازی بشه. میریم دیاگرام بعدی رو با هم ببینیم. خب نوبت حرکت با سفید هست. ببینیم که قرار هست چه اتفاقی بیفته. در این تمرین ها قرار هست که امتیاز هامون رو جمع بکنیم و در نهایت ببینیم چه سطحی از شطرنج رو در این فصل برای خودمون جمع کردیم. خب حرکت رخ به 7 رو اگر دوستان دیدید یک امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. حرکت درستی هست. خب بعد از رخ به 7 سیاه وزیر رو در حقیقت مجبور هست که بزنه و اسب C6 کیش و حرکت رخ E7 مات. این تمرین یک امتیاز مثبت داره اگر دیده اید. خب میریم تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. جواب خودتون رو مقایسه بفرمایید. رخ B1،
شاه به خونه A7، قربانی وزیر در خونه D4 و هماهنگی زیبای اسب و رخ رو در این مثال هم با کسب یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا بکنید. اسب در B5، چنانچه رخ در B4 زده بشه، رخ در اسب. یک هماهنگی زیبا و ملاحظه می‌فرمایید چنگال اسب رو. یک امتیاز هم برای این تمرین برای خودتون کنار بگذارید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. بعد از اینکه پاسخ رو پیدا کردید با جواب صحیح این تمرین مقایسه بفرمایید. چنانچه وزیر در E6 رو دیدید، یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. وزیر در E6، پیاده F و قربانی دوم حاکی از هماهنگی زیبای اسب و رخ هست که منجر به یک مات میشه. بریم به تماشای تمرین بعدی. خب فیلم رو استاپ کنید، پاسخ خودتون رو حتما مقایسه. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا کنید با یک مات در 3 حرکت. چنانچه وزیر در H7 رو دیدید، پاسختون کاملا صحیح هست. شاه، رخ H3 و تمام. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. نوبت حرکت با سیاه هست و پاسخ مناسب برای سیاه رو پیدا کنید. با حرکت رخ به 3 سیاه شروع میکنه. کیش مناسب. شاه مجبور هست به خونه A2 بیاد، چنانچه به خونه E4 هم میرفت. با حرکت های رخ E4 رخ H3 مات میشد. اسب از خونه J4 کیش و یک قربانی عالی توسط سیاه و مات خونه H2. باز هم فرمی از مات عربی بود، مات در 4 حرکت. یک امتیاز برای اون تمرین برای خودتون در نظر بگیرید. بریم سراغ تمرین بعدی. باز هم با یک مات در 4 حرکت همراه هستیم. خب در این مثال حرکت کاملا صحیح رخ J5 رو میبینیم. تهدید وزیر و وزیر در وزیر که یک مات ساده اسب در F7 رو به همراه داره. چنانچه حریف ما وزیر در F6 بزند، وزیر خونه D4. حالا قربانی وزیر رو پیش میریم. رخ در خونه J6، رخ در رخ و وزیر در وزیر که اجبار میشه با اسب F7 مات. برای این تمرین 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید، چنانچه شاخه این حل تمرین رو کامل دیدید. نوبت حرکت با سفید هست و مات در 5 حرکت. خب سوارهای فعال سفید رو میبینید که در این وضعیت چگونه قرار گرفتن بر روی صفحه. قطعا وضعیت تهاجمی هست. شاه سیاه در مرکز و با یک ضربه کاری همچون وزیر D7 سفید میتونه کار رو تموم بکنه. وزیر D7، فیل در وزیر و اسب D6. شاه مجبور هست به خونه D8 بره، چون هم با رخ کیش بود هم با اسب کیش دوگانه. حرکت تماشایی اسب F7 شاه رو به C8 میرونه. قربانی دیگری در راه هست و هماهنگی الگوی زیبای اسب و رخ رو این بار با مات در 5 حرکت دیدیم. 2 امتیاز برای این تمرین، چنانچه کامل شاخه رو دیدید، در نظر بگیرید. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. رخ J2، تهدید پرواضح هست. اسب قراره از خونه F4 مات بکنه. خب چنانچه که حرکت شاه در رخ انجام میشد، باز هم اسب از خونه E3 چنگال میزد. وزیر F1، اسب F4 کیش وزیر و ملاحظه میفرمایید وضعیت با حرکت E5 آخر بازی برنده ای رو برای سیاه به ارمغان میاره. پیاده های رونده حمایت شده به هم پیوسته. شاه سیاه عازم گرفتن پیاده
F5 هست و خب برد سیاه در این بازی راحت. یک امتیاز برای این تمرین لحاظ بفرمایید. نوبت حرکت با سفید هست. یک تمرین یک امتیازی به سبب راحت بودن تمرین. شاه به خونه F7 میاد و تهدید مات در خونه H4. بعد از حرکت شاه، حرکت زیبای شاه به خونه J8 رو میبینیم و ملاحظه میفرمایید که سیاه به نوعی در حالت زوگزوان قرار گرفته، آچمزی رفع شده و خب هر حرکتی که در این لحظه سیاه انجام بده موجب باختش میشه. دفاع از خونه رخ J6 به نظر غیر ممکن میاد. مات J6 بلا دفاع هست و چنانچه سیاه رخ در اسب رو بزنه متریال عقب میفته و به این شکل بازی رو میبازه. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت رخ آهش رو انجام میده. شاه سیاه به خونه F7، اسب E5 کیش، شاه E6 رخ مجدداً A6 کیش، فیل D6 و اسب C4 تهدید زدن فیل رخ D1 رو اجباری میکنه و باز هم حرکت رخ در فیل. تعویض‌های انجام شد که به مراتب برد سفید رو قطعی میکنه. پیاده رونده دور و حرکت شاه به خونه J6 و J7 و برد ساده سفید. چنانچه این لاین 7 حرکتی رو از اول تا انتها دیدید 2 امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. خب امیدوارم که از تمرین‌های امروز لذت برده باشید. چنانچه امتیاز شما عزیزان به 16-17 رسیده، خیلی عالی بودید. چنانچه 12 امتیاز کسب کردید، خوب. و چنانچه 10 و کمتر امتیاز به دست آوردید، حتما تمرین ها رو مجدداً حل بکنید، فیلم رو مجدداً مشاهده بفرمایید. به امید دیدار شما در فصل آینده. خدا نگهدار.